سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدید. امروز با آموزش یک باقلوا چیزکیک خوشگل و خوشمزه که به راحتی میتونید اون رو در خونه تهیه کنید خدمتتون رسیدم. بریم که با هم مواد اولیش رو مرور کنیم. پودر پسته 1/2 پیمانه، کره ذوب شده 1 قاشق غذاخوری، شکر 1 قاشق غذاخوری، پنیر خامه‌ای 200 گرم، تخم مرغ 1 عدد، خامه صبحانه 100 گرم، شکر 1/4 پیمانه، آرد 1 قاشق غذاخوری، وانیل 1/2 قاشق مرباخوری، رنده پوست لیمو ترش 1 قاشق مرباخوری، خمیر یوفقا نصف بسته. برای درست کردن این باقلوای خوشمزه نیاز داریم به 6 ورق خمیر یوفقا به قطر 20 در 20 سانت که میتونید از خمیر جدا کنید. حالا خمیرها رو به مربع‌هایی به اندازه 10 در 10 برش میزنیم. اونها رو روی هم میچینیم و لای یک پارچه یا کاغذ میذاریم تا خشک نشن. حالا 6 تا از ورقه ها رو برمیداریم و یک به یک با کره چرب میکنیم و روی هم قرار میدیم و اونها رو کنار میذاریم. تمام خمیرها رو به همین صورت آماده میکنیم. خب حالا قالب مورد نظر رو برمیداریم و خمیرها رو داخل اون قرار میدیم و با دست وسط اون رو فشار میدیم تا حالت قالب رو به خودش بگیره. میتونید به جای این قالب ها از پیاله های آرکوپار هم استفاده کنید. تمام خمیرها رو به همین صورت داخل قالب میذاریم. و سینی رو در فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 10 دقیقه قرار میدیم تا خمیرها کمی برشته بشن. تو این فاصله میایم و مواد میانی باقلوا رو آماده میکنیم. ابتدا پسته خرد شده رو به همراه شکر و 1 قاشق از کره ذوب شده داخل کاسه میریزیم و خوب هم میزنیم تا به خورده هم برن و حالت خمیری پیدا کنن. حالا ظرف رو کنار دستمون میذاریم و میریم که کرم چیزکیکمون رو آماده کنیم. برای درست کردن کرم چیزکیکمون تخم مرغ رو به همراه شکر و وانیل داخل کاسه میریزیم و اونها رو هم میزنیم تا تخم مرغ از هم باز بشه. نیازی به همزن برقی نداریم. حالا پنیر خامه‌ای رو به همراه خامه صبحانه بهش اضافه می‌کنیم و با لیسک اون رو مخلوط می‌کنیم. تو این قسمت
با کمک همزن دستی مواد رو هم میزنیم تا گلوله های پنیر از هم باز بشن. حالا آرد رو به موادمون اضافه میکنیم و کمی هم میزنیم. در انتها پوست 1 عدد لیمو ترش رو داخل موادمون رنده میکنیم و دوباره موادمون رو هم میزنیم تا یک دست بشن. خب قالب رو از فر خارج کردیم، خمیرها کمی برشته شدن. حالا ته اونها رو با مواد میانی پر میکنیم و سطحشون رو صاف میکنیم. به جای پسته میتونید از گردو هم استفاده کنید. بستگی به سلیقه خودتون داره. حالا کرم چیزکیکمون رو داخل قیف میریزیم و روی پسته ها رو با کرم میپوشونیم به طوری که جایی خالی نمونه. سعی کنید تمام قالب رو با کرم بپوشونید. حالا قالب رو داخل فر قرار میدیم تا زمانی که نان‌ها طلایی بشن و کرم داخل اونها پخته بشه. مدت زمانی که کرم پخته میشه 20 دقیقه است. بعد از اون منتظر طلایی شدن خمیرها میمونیم. خب قالب رو از فر خارج کردیم و همینطور که میبینید خمیرها کاملا تغییر رنگ دادن و طلایی شدن. حالا اونها رو یک به یک از قالب در میاریم و 1 ملاقه از شربت بار رو داخل قالب میریزیم و دوباره باقلوا رو داخل قالب قرار میدیم. آموزش شربت بار رو داخل ویدیوی باقلوا گذاشتم. با مراجعه به اون ویدیو میتونید آموزش شربت بار رو ببینید. دقت کنید که باقلواها بعد از خارج کردن از فر باید به شربت آغشته بشن. یعنی تا زمانی که اونها داغ هستن باید بهشون شربت اضافه کنیم. به همین صورت تمام باقلواها رو به شربت آغشته می کنیم. حالا با یک فرچه لبه های باقلواها رو هم با شربت مرطوب می کنیم. میتونید برای اینکه شربت تمام باقلواها رو بگیره قالب رو به صورت کج بگیرید و باقلواها رو مانند تصویر درون قالب بچرخونید تا تمام قسمت‌های باقلوا به شربت آغشته بشه و باقلواها رو به مدت نیم ساعت در دمای محیط قرار میدیم تا خنک بشن. خب باقلواها کاملا خنک شدن. حالا روی اونها رو با پودر پسته و غنچه گل محمدی تزیین میکنیم. بعد از تزیین باقلواها اونها رو از قالب خارج میکنیم و روی توری فلزی قرار میدیم تا شربت اضافی اونها خارج بشه. این هم از باقلوا چیزکیک های خوشگل و خوشمزه ما. به راحتی میتونید اونها رو آماده کنید. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اون رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم از اون با خبر بشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.